دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل شما را خوش آمدید میگم. امروز که یک نو تاپیک که سنه ما میخوایم ویدیو جور کنیم و تاپیک از ما است که در این تیما یا چند روز پیش که است خودکشی بسیار زیاد شده دیگه. این خودکشی چرا مونه مردم؟ ما در بلیزی چیز که است بسیار غور کردم، سوچ کردم و فکر کردم که او مردم که یا او دختره او بچه که خودکشی منن اونا ایگو تاسک نداره، ایگو مقصد نداره در زندگی خود. یک خو ای است که دختر بچه اگر یک دیگه خورخوش داره، دختر ارزش که دیگه کس میشه، بچه این خیال منه که یاره دنیا ختم شد دیگه، دبلی امزی دختر دنیا ختم شد. حالا که دختر مورا ارزش منه که شوی خوش خوشحال زندگی تیرنا اولاد پیدا منه منه چیزی مصروف بشه در چیزی زندگی خوب بچه زیاد شماره او بچه که سیر خیال نکرد دیگه بس زندگی از ما ختم شد دیگه. دختر شاید در نصیب از ما نیه او که است رای خودکشی را اختیار کرد دیگه. دوستان ما که شما کم در شعر منم چیزی خود خوره حالات زندگی خوره که او مقصد که انسان ایگو تاسک نداشته باشه او خودکشی منه، مقصد نداشته باشه او خودکشی منه. بله از من یک دفعه امیتر دور آمد، یک امیتر تایم آمد از امروز 23 سال 24 سال پیش که ما بابیم که است براره تمام یک شد مرا از خانه برد کرد فهمیدین دیگه. مرا خانه والایم که است یک تاسک داد، مرا یک مقصد در دل از ما چیز کرد پیدا کرد که گفت کاظم تو که استی دوست نداره دشمن زیاد داره، لہذا خود خوره جور کو تاکه دشمنای تو بریز تو خنده نکنه. ایوان که از خودگیا که است گفت که ای که است نه دبله فوتپات خیمه جور کرده خاط بشنه در بدر شونه فهمیدی دیگه. تیم که مرا از خانه بور کرد در ذریعه عدالت بابه ما برارای ما مجستریت عادی دویم تاسک مر او داد خدا را جنتا نصیب کنه که او مرد عدالت مر گفت که آقا گفت که شکر کو که روز بلیز تو عالم ده، اگر از امروز 10 سال بعد میمد تو چی میتونستی؟ اون است تو خوش یخ میشد تو هیچ کار نمیتونستی فهمیدی. برو اگنا که است تو را بربادی تو خواسته تو اگنا خود را آباد کده نشو بیدی دبله پای خو استاد شد دوباره که است. ما خو دوستا کاش سوچ نکرده بودم که بلیز ما این روزم مایا فهمیدی. ما هر چیز که پیسه داشتم چیز داشتم ما وړاو کدم گای کراچی گای لاهور د سینما د اوټلا چکرا دیگه د او چیزا که است ما زندگی خود تیر کدم د گراوند کرکټ دیگه هیچ ټینشن نداشتم، خبر نبودم که بلیز ما این روزم مایا و روز از چیز آمد که بابیم که است د عمر 60 سالگی یک زن جوان گرفت و اونو که است ما تمام از مرتد پرک کرده است دیگه. این که است ما که شما دوستا امیر شعر منم که مقصد در زندگی از ما یک تاسک مرا خانه والایم داد که خود جور کو. دویم تاسک مرا مجستریت عادی صاحب خدا جنت نصیب کنه بور خود جور کرده نشو بیدی دیگه. دوستا ما باز نصیحت مجستریت عادی صاحب را در گوش گرفته ما بور شدم از خانه که است طرفی هزارتان کوچ کردم و سرمایم نداشتم، توتال 95,000 روپیه مرد داد بابیم گفت اینی یک قسطویه و از بعد که است ما در هزارتان رفتم در اونجی در قرض که است ما زمین گرفتم. یک زمان نامش بود اندوال کلاس فیلو اسم بود یزن خان که از ما دوم میخوان دیگه. زمان که است وقتی که مردید حیران شد، مرد گفت پرنس گفت که در علاقه غریبات تو چی کار نی؟ ما گفتم یار علمم غریب شدم حال پرنسی وغیره ختم شد. بس ما از او که زمین در قرض گرفتم و زمین داشت او مرد قرض زمین داد ما جور کردم سودا کردم جور کردم سودا کردم دوستا. ریزا برار از ما در لندن بود او را یک روز فون کردم گفتم برار من برار رستم گفتم ایگو کمک کد از ما کنو که ما حالات از ما صحیح نیه برای یک روپیه ما محتاج بودم دیگه. او برارم مر گفت
گفت که لالم گفت هرقدر که ما خبر شدم که تو در میزان چوک بور شده برای الله خیری باز ما سوچ منم دیگه اونو ترسته که پیشکس دیس خورم دراز کنین عزت شما باره آبروی شما رم بال نکنه او بسیار کسنا زور میدادم را اور این چیز که زیاد از ما تدابیر مرگ نموره کس که از ما کمک نکرد بابه مبدا گرید افسر بود برار ما در لندن بود هیچ کس چیز نکرد دوستان ما یقین کنین که 20 تولی ما جور کردم سودا کردم 20 تولی آدم یک اولی جور نه یا یک اتاق جور نه یک کمره جور نه کمرش میدان شه ما 20 تولی جور کردم فهمیدین ما شاو روز خوره من نفهمیدم که ما صبح ما رفتم چشت دیر میمادم از کار یولی خو بس نان خوردم و رفتم با شاو میمادم دیگه ما بسیار هارد ورک کردم چی بود که مر خانوالایم یک تاسک داده بود ما خود بله پای خسته کنم 3 بچه را دوستا ما بار رای کردم فهمیدین 3 بچه را در سویتزرلند رای کردم ما 2 دانش کسته که از اول نه خانم بود اگنا کسته نه ایلکت فهمیدین اور او چیزا کسته که ما سوچ کرده بودم که یار ما آینده از ما خوب سے خوبتر شونه لیکن او چیزه از ما کسته نه نیم کلامند دیگه اونو تر کسته ما 20 تولی جور کردم صاحبی دکان کردم خود خوره اور سرویس من میچلید کرد از ما کسته کرکتر بودم تنخواهی کرکت میگرفتم اور بچه را مرئی کردم دیگه شکر خدا است پروردگار شکر مقصد از ما است بس یک روز مر زمان ملاو شد اندوال مر که دید ما دبله پای خو استاد استم صاحب اولی استم مر گفت پرنس گفت که ما یقین کنه تو که در بدر شده از مر گفت که یار ما یقین نمایی که تو دبله پای خو استاد شده ما بسیار خوش هستم که تو صاحب دکان صاحب خانه و زندگی چیز خود کو جور کده یقین کنو وقتی که ما تو در شروعات دیده بودم که تو از ناچاری که در بدر شده این جمده بودی دیگه ما اول امیر سوچ کردم ما گفتم یار ای کسا او زندگی که ای تیر کرده بود او عیش و آرام که ای داشته خوب زندگی داشت فهمیدی اور ای خط یا خودکشی کنه یا ای کسا در بیبناله بوره در نشخته شونه دیگه ما خوش شدم که تو نه خودکشی کردی نه تو بیبناله رفتی اور سر پای خود استاد کردی صاحب خانه و زندگی صاحب کاروبار کردی ما بسیار دوستان مقصد چیز بود که بله خودکشی بود اور ما خودکشی نکردم چرا که ما تاسک داده بود مجسٹریٹ عادی صاحب اور خانوالای ما سپورت خانوالای ما بود که از ما در قدم قدم کسته از این خاطر ما کامیاب شدم اور امروز روز ما کامیاب انسان هستم ٹھیک 2 بچای ما از خاطر زن خوب چیزی خوب علاقه رفت مرا لیکن ما بازم از خدای شکر منم که هر چقدر که عمر داد دیگه امو خس که تیر شد دیگه هر چقدر که منده بگم خدا مرا محتاجی یک اولادم نکنه ما از خاطر در یوتیوب چینل کو زیاد کوشش منم دوستان از شما دوستان که سلام گزارش کنم که مرا چینل از مر سپورت کن ما همیشه کوشش کنم که یک معیاری یک خوب ویدیو برای شما جور کنم دیگه جور باشین خوش باشین دوستا هر جایی که هستین خوش باشین خدا شما نگاه کنه سر مهربانی